نوبهاری گلفشانی دلکشایم مادرم، قوتی جان و دل و عقلی رسایم مادرم. من ز لطف بیکناری تو رسیدم بر کمال، برق فکری روشنی دیده هایم مادرم. الله‌های فارغ و پند و نصیحت های تو شد سرودی زندگی با وقایم مادرم. در سرد بشکفته گلهای سفید آرزو باعثی اوج من و نشء نمایم مادرم. در قدی خم گشته بود چین و جبینت جان فدا، اول و انجام من صبح صفایم مادرم. مادران عزیز، شما عالی ترین خلقت برای فرزندان هستید. ما شما را دوست می‌داریم، همچون تاج طلایی بالای سر می‌داریم. همیشه باشید برای فرزندان.